دل از غمهای پنهان همچنان خون است. جهان در سوگ این ماتم دگرگون است. دوباره زلزله آوار بر سر ریخت که تقدیری وطن این گونه محزون است. چه پروازی چه گلهای جوانی رفت، چه پروازی چه گلهای جوانی رفت، کسی جز داغشان در سینه مدفون است. زمین می لرزد و دلها پریشان است، سیاهی بر تن این شهر و آستان است. صدای ناله ها در خاک می پیچد، صدای ناله ها در خاک می پیچد که داغی تازه بر جان عزیزان است. وطن ای مهد صبر و رنج و پایداری، غمی تو بر دل هر یار مهمان است. غمی تو بر دل هر یار مهمان است. از الله متعال برای تمام شهدای زلزله جنت الفردوس و برای تمام بازماندگانشان صبر جمیل خواهانم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.